اولین درس عنصر اطلاعاتی اینو که خودشو لو نده. جاسوس که لو بره به مفت نمیارزه. آیه دکتر زدی به خال جان تو. اصل سوالای امروز هم همش مربوط به همین 37 سرباز گمنام نظامه که معلوم نیست چطوری بند و آب دادن و لو رفتن. چطوری نداره اعتاب شدی مثل اینا؟ مرحوم ابوی همیشه میفهمودن بازم بهادر از میکردن بله میفهمودن که مشنگه تو چله تابستون رفته بود زیر لحاف سرش هم محکم کشیده بود. بهش گفتن تو عقل و شعور نداری؟ گفت ای بابا مگه از زیر لحاف هم معلومه. روشن شد یا تو هم میخوای تو این چله تابستونی زیر لحاف بمونی برای خوده؟ آی دکتر ولی این بالاخره یه پیروزی برای وزارت اطلاعات و حاج آقا مصلحی نیست که موفق شده شعبه واشنگتن و وزارت و راه بندازه. بهتر نیست این نصفه پر لیوانو ببینی؟ این لیوانو خالی و پرشو با هم بذار لب کوزه آبشو بخور ناکس. آخه این مشنگا قرار بود لو ندن که با کی سر و سر دارن. حکایت اون دانایفر خنگ مشنگ که ازش پرسیده بودن چه کاره ای گفته بود عمرن نمیتونم بگم. گفته بودن حالا بگو اذیت نکن. گفته بود آخه مأمور اطلاعاتی که شغلشو لو نمیده. روشن شد یا همچی بزنم که تو هم لو بری این وسط. دکتر شما طلب داری از این شونه ای راستم که چپ و راست میزنی؟ نه خیر اتفاقا خیلی هم احساس بدهی میکنم. آیه دکتر یه نامه داریم از احمد رضا رادان. شرمندم ولی نه. پس اسفندیار رای مشایه که دوباره سر از قبر در آورده. نه خیر آیه پس کی دیگه الیزابت روبین. آها الیزابت رو ببین. صبیه محترمه حاجی جیمز. بله آیه دکتر یه نامه نوشته با توف. غلط کرده بی تربیت. منظورم اینه که همراه با یکی دیگه که اسم مستعارش توفه با هم نوشته. آها توف تریتای فارسی. آخ آیه دکتر اینم که شما لو دادید. دوست نکن خودت دیگه. این که خودش از حاجی مصلحی لو رفته تره. حالا چی نوشتن تو این نامه؟ مردشو برده. گله کردن از حاج آقا مصلحی که رو یعنی الیزابت خانم رو سنگ رو یخ کرده انداختتش جلو و گفته تو مقاله رو بنویس طوری نمیشه. اینم نوشته دنیا رو سرش خراب شده. نوشته اگه میدونستم اینجوری اقلا میذاشتم یکی 2 هفته بگذره آب از آسیا بیفته بعد وارد میشدم. کدوم آب کدوم آسیا بیرم ما رو گرفته؟ سب کن بیرم. تو میدونی پپه به انگلیسی چی میشه؟ بله آیه دکتر مشنگ. آفری مرحوم ابوی همیشه میفهمودن بازم بهادر عرض میکردم بله میفهمودن که مشنگه رفت کلاس بدنسازی. مربی بهش گفت هفته اول تو این کلاس بدن درد داری از هفته دوم درست میشه. مشنگم گفت خب پس من میرم از هفته دوم میام. روشن شد یا همچین بذارم که از همین هفته اول بدن درد رو بگیری. اما بدبختیش اینجاست که مصلحی به این مشنگه نگفته بود که این کوفتگی درست بشو نیست. میگی نه برو از اون توف بپرس. یا از خود حاج آقا مصلحی. بله آفرین به منطقت. 2 تا پس چند تا؟ ببخشید آیه دکتر پامون از گلیممون دراستر کردیم. پس چی؟ سب کن میرم. آیه دکتر میخوان مگسا رو بکشی؟ نه خیر پس میخوام رهبری ارکسترشون رو بکنم سمفونی 4 فصل ویوالدی رو اجرا کنن. اینجام که پر مگسه. بیرم قرص حشره داری؟ برای کشتنشون میخوای؟ نه خیر پس میخوام بدم سردردشون خوب بشه. کف کردیم از عصبانیت. اقلا یه دستمال بده بهمون. میخواین عرقتون رو خوش کنید؟ نه خیر پس میخوام بپرم جلوی میز هل کنم برات یه تیکه رقص کردی بیام. اصلا آدم خطی میکنم وسط برنامه. ناراحت نکنه آقای دکتر. یه بسیجی تاریخ در رفته نوشته آقای دکتر شما علت لو رفتن شبکه حاج مصلحی رو توی اختلاف ایشون با آقا محمود میدونی یا علت دیگه داره؟ گفته که من فکر میکنم که آقا محمود نفرینش کرده. نفرین چیه بابا تو هم ما رو گرفتی؟ اون بدبخت که خودش نفرین شده خدایی هست. لو رفتن به خاطر اینه که حرف منو گوش نکردن. بهشون گفته بودم که دندون رو جگر بزنین 4 تا حرف ژستی هم بزنین اگه به مقام عثمان فوش بدین اشکالی نداره. اول کار اینا دندون رو جگر نداشتن. از همون اول همه ردیف عین هم رفتن حرفای حاجی مصلحی رو نوشتن. مرحوم ابوی همیشه میفهمودن بازم بهادر عرض میکردم بله میفهمودن که شوته انشاشو از رو انشای داداشش نوشته بود. معلم بهش گفت چرا این انشایی که در مورد گربه نوشتی عین انشای داداشته. گفت آخه ما یه گربه بیشتر تو خونمون نداریم. روشن شد یا همچین بذارم که تو دنده 2 یه هول کوچولو یه دیشگاز هم روشن شی هم عین گربه میو میو کنی.
البته داشتم میگفتم کار کردن کلا با این برادران گمنام خارج کشوری یه کمی برای حاجی مصلحی سخته، زبونشون رو درست نمیفهمه، اونا هم زبون این بدبخت رو نمیفهمن، زبون بسته رو میزنن به در و دیوار. مرحوم عووی یه رفیقی داشتن که از این ماشینا گرفته بود که فرمونش دست راسته. ازش پرسیدیم که چطور اوضاع رانندگی با این ماشین؟ گفت خوبه، فقط هر وقت تخمه میخورم توف میکنم بیرون میفته رو دوستم که اون پشت نشسته. آقای دکتر نگین ما مشنگ بودیم نفهمیدیم. اونی که پشت ماشین نشسته بود توف افتاد روش مقام عظما بود که توی این ویراژ حالش داره بد میشه. تو اتفاقا خیلی هم مشنگ بودی که تا فهمیدی تند و تند دویدی گفتی میذاشتی مقام عظما بدبخت بیچاره همون پشت ماشین بشینه هرچم توف روش بیفته بهتر از اینه که تو همینجوری لوبی وسط برنامه. تو چرا عقلت نمیرسه؟ من هیدرم این ور اون ور مقام عظما که مثلا رول ندم مقام عظما که همه